قال لأحدثنک حدیثا جیدا. اون صحابی گفتش که یه حدیث خوبی براتون نقل میکنم. تغدینا یوما مع رسول الله صلی الله علیه و آله. یه روز با حضرت غذا خوردیم. فقلنا یا رسول الله هل احد خیر منا، کسی از ما بهترم شما میشناسی؟ اسلمنا معک، اول که خب به تو ایمان آوردیم، اسلام رو اختیار کردیم. و جاهدنا معک، بعدم که جنگ و این حرفا بود با تو آمدیم جنگ هم کردیم دیگه. بهتر از این چی میشه؟ از ما کسی بهتر شما سراغ داری؟ قال بلا قوم من امتی یأتون من بعدکم فیؤمنون بی. اون کسانی که ایمان به من میارن در حالی که من رو ندیدن، اینا از شما افضل. رسول اکرم صلی الله علیه و آله تجسم توحید، تجسم اخلاق، تجسم فضیلت، تجسم همه آرزوهایی که ممکنه به ذهن برترین انسانها برسه. اون کسانی که او رو ندیدن در این حال به او ایمان آوردن و وظایف شرعیشون رو انجام دادن و اونا هم جهاد در راه خدا کردن، اینا معلومه که از شما افضلن.